سلام و وقت شما بخیر. شما بیننده زیربنا از آریانا نیوز هستین و من سمیرا شجاع هستم. در آغاز توجه کنید به مهمترین رویدادهای اقتصادی افغانستان و جهان. قرار است شماری از بازرگانان برق در آینده نزدیک به هدف بازاریابی برای تولیدات داخلی به کشور چین سفر کنند. آرش یونسی رئیس اتاق تجارت برق میگوید شماری از این بازرگانان در نظر دارند از طریق خط آهنی که افغانستان و چین را با هم وصل میکند کالاهای تجارتیشان را به چین و کشورهای دیگر صادر کنند. 33 میلیون دلار دیگر بر بودجه انکشاف وزارت انکشاف دهات افزوده می شود که این رقم بودجه کنونی را به 280 میلیون دلار افزایش می دهد. وزیر احیا و انکشاف دهات می گوید 62% بودجه توسعه این وزارت تا کنون مصرف شده است. این وزارت به تازگی 28 پروژه توسعه دیگر را در 15 ولایت با شرکت های داوطلب به ارزش 1 میلیارد افغانی قرار داد کرده است. اگر ترکمنستان به مرکز ترانزیت در منطقه مبدل شود، میلیون ها دلار به خزانه حکومت افغانستان سرازیر خواهد شد. رئیس جمهور ترکمنستان با ابراز این مطلب میگوید که آمادگی ها برای برگزاری نشست بزرگ تجارت و ترانزیت گرفته شده و به زودی در اشقابات برگزار خواهد شد. وی تاکید میورزد که روی آهن یکی از بزرگترین پروژه ها خواهد بود که سالانه درآمدهای زیادی به کشورهای منطقه به ویژه افغانستان خواهد رسید. در همین حال سفیر افغانستان در ترکمنستان میگوید که با عملی شدن پروژه های بزرگ اقتصادی این کشور سالانه به خصوص افغانستان صدها میلیون افغانی صدها میلیون دلار سود خواهد برد. و برای بحث بیشتر نجم‌الدین سیاس آقای اقتصادی اینجا با ما هستن. آقای سیاس خیلی هم خوش آمدید. تشکر. آقای سیاس، اگر ترکمنستان به مرکز ترانزیت منطقه مبدل شود، در اینجا نقش افغانستان چقدر مهم خواهد بود و افغانستان چقدر سود خواهد بود؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت شما، سلام خدمت بینندگان تلویزیون شما. افغانستان به خاطر که ترکمنستان یکی از کشورهای همسایه افغانستان است و ما در دو بندر، یکی تورغوندی و یکی آقینه، امرای ترکمنستان وصل هستیم. این میتونه که برای افغانستان هم یک دستاورد بزرگ در بخش ترانسپورت و ترانزیت کالا باشه، به شرط آن که ما خود ما در این دو بندر که امروی ترکمنستان وصل هستیم سرمایه گذاری های صورت بگیره که ما بتانیم حداقل یک پورت خشکه در خود آقینه داشته باشیم و یک پورت خشکه در بندر تورغوندی داشته باشیم و امکانات مجهز باشه که بازرگان های خارجی و داخلی بتانه از او استفاده کنه. در او صورت ما میتونیم که همین موقعیتی که برای ترکمنستان هست از افغانستان هم مستفید شود. و در غیر آن اگر توجه بیشتر از طرف جامعه خود دولت و یا سکتور خصوصی بیشتر نباشد، باز سود بیشتری از این موقعیت ترکمنستان ما حاصل کرده نمیتونیم. خیلی خوب. و نشست که قرار است، البته نشست بزرگ تجارت و ترانزیت در اشقابات برگزار شود به زودی، و در اینجا چی فکر میکنید که بازم تعهدات چه خواهد بود و وعده ها چقدر جامع عمل خواهد باشد؟ خب کنفرانسی که در اونجا دایر میگردد، خود ترکمنستان میخواهد که لابی را داشته باشد و برای خودی که خود ترکمنستان یک مرکز تجارتی باشه، حاصلا در او بخش است، میتونه که افغانستان هم در اینجا از طریق سکتور خصوصی و یا خود دولت برنامه داشته باشن و راجع به ترانزیت فسیلیتی های داشته باشن، راجع به ویزا که چطور کشورهای دیگه از طریق ترانسپورت دریورایش کسا چطور ویزا را حاصل کرده میتونه، چطور به اینجا برشان سهولت ایجاد شده میتونه. بخاطر فعلا در
بندر یا آقینه جز یک دشت خاکی دیگه هیچ چیزی نداریم. یک گمرک به سیستم ابتدایی اونجا اعمار شده، خیر از او یک لاین برق مجهز نیست، آب نیست، مشکلات خود داره. اما توجه دولت که جذب سرمایه گذاری های داخلی در سکتور خصوصی در این بخش سرمایه گذاری بکنه، خود دولت باید برنامه ای را داشته باشه و برنامه را هرچی زودتر بتانه از او استفاده شود که بعد از او هم آسیای جنوبی وصل شود به آسیای مرکزی و هم از به می خطی که خط لاجورد گفته میشه که افغانستان وصل می سازه با خود اروپا از طریق ترکیه و گرجستان و آذربایجان و ترکمنستان، بالاخره برای افغانستان و وصل میشه به آسیای جنوبی. یک موقعیت تجارتی خوب ایجاد میشه که خود کالای افغانستان میتاره که صادرات خوبی را داشته باشه، به کشورهای روسی صادرات میوجات و ترکاری و اینا نداشته باشیم و بعض اجناسی که ما داریم از قبیل پوست و یا بخش نساجی ما که قالین است صادرات داشته باشیم به خود اروپا، افغانستان در یک موقعیت بهتر قرار می تمام تا برنامه دولت بسیار مهم است که اینجا سهولت ها ایجاد شوه و این مراکز ها احداث شوه که از این موقعیت بعد از آمده استفاده درست شد. حالا آقای سیاس، حکومت چگونه یک برنامه ریزی مشخص باید داشته باشه؟ خب در ابتدا میتونه که راجع به یک کمیسیون، یک برد تشکیل شوه که بعض کسایی در رأس آن مسئولیت کارهایی که چطور آهنگی می کارها را انجام بتن و کدام نظریات در اینجا گنجانیده شوه که به نفع افغانستان است، بسیار ضروری است. و در ضمن خود احداث پورت مهم است که بدون پورت باز از این را استفاده مسمر واقع نشه و در ضمن میتونه که خود سکتور خصوصی و دولت برای کالای افغانستان بازاریابی بکنه که او افغانستان در بخش محصولات بسیار کمی هم که داره، مگر نام بسیار نیک داره، میوه افغانستان، میوه تازه و خشک افغانستان در کشورهای دیگر بسیار خوب قبول میکنه، به می شکل قالین است یا سنگ است، ما میتونیم که بازاریابی شوه و در ضمن که از همین موقعیت صادرات بیشتر شوه. حالا آقای سیاس، در این نشست بیشتر تمرکز یا بیشتر بحث روی مشکلات ترانزیت است. در اینجا چقدر مشکلاتی که در بخش ترانزیت در افغانستان وجود دارد از بین خواهد رفت؟ خب دولت افغانستان باید بعض تعهدات برای کنفرانس داشته باشه که ما میتونیم بسیاری از بسیاری کشورها تعهدات یا باید اخذ کنه که مثلا ما با پاکستان راجع به ترانزیت مشکل داریم که میوجات و یا کالای ما را در ترانزیت همیشه برشان مشکل ایجاد میکنه و در اما تو خود افغانستان باید برای ترانزیت کالا راه های مناسب و راه های ساده که هم در بخش گمرکات بسیار ساده و آسان باشه که اجناس بیشتر از 3-4 ساعت اجناس ترانزیت در یک گمرک بیشتر استاد توقف نکنه، به زودترین فرصت و این تعهدات باید داشته باشن و از کشورهای همسایه هم که وعده ی عرصه مشکلات دارن به یک توافقنامی برسن و یک توافقنامی را امرایشان به امضا برسانن و ما امرای کشور پاکستان همیشه هر توافقنامی را که امضا کردیم جامعی عمل به او نگرفته، به خاطر که یک تعهد قوی تر از وا گرفته شوه و یک تضمین گرفته شوه که هر تعهدی که وا انجام میده باید بر از او جامعه عمل بپوشانه و در ضمن افغانستان هم در بخش ترانزیت تعهدات خود داشته باشه که کشورها بالای افغانستان اعتماد داشته باشه که بخواه که افغانستان یک شریک قابل اعتمادی است و ما میتونیم که کالای خود بدون از اینکه خساره بر از او وارد شوه و یا در خود ترانسپورت زمان بسیار مهم است که وقتی بیشتر مثلا بعضی اوقات موسمش میگذره و بعضی کالا می باشه که به مرور زمان زود خراب میشه، وقتی که اگر ما بتانیم یک تعهد درستی برای کشورها داده شود که ما در یه عرصه گامای عملی رو میگیریم و برای هیچ ترانزیت مال ترانزیت مشکلاتی ایجاد نمیشه، حتما نتایج خود می داشته باشه. خیلی خوب، در این اواخر شاید چندین خطوط آهن در افغانستان هستیم و در حال حاضر این خطوط چقدر میتونه که مشکلات ترانزیتی ما را حل کنه و چقدر میتونه که بدیل راه های دیگر باشه مثل کشور پاکستان، ایران و کشورهای دیگر؟
خود خط آهن در بخش ترانسپورت یک دستاورد بسیار بزرگ است. به خاطر که به دو علت که یک قیمت ترانسپورت بسیار زیاد پایین میشه وقتی که از خط آهن استفاده شود و دوم در زمان بندی از او بسیار زیاد مؤثر واقع میشه به خاطر که کسی که از طریق کشتی ها اموال خود به یک کشور انتقال میده حداقل در حدود یک ماه 45 روز در بر میگیره و امو اگر از طریق خط آهن استفاده شود اما مکسیمم به حساب حد اکثر از او از یک هفته بیشتر در بر نمیگیره که خودش هر چقدر زمان ترانسپورت کوتاه شده بره اجناس در وقت و زمانش به موقعیت میرسه و این خط آهن برای افغانستان یک دستاورد بزرگی است میتونه که ما را در سه تجارت کمک و یاری بیشتر کنه. خیلی خوب، رای آهن از پروژه های خیلی بزرگ است، به همه معلوم است که سالانه درآمدهای زیادی به کشورهای منطقه به خصوص افغانستان داره و در اینجا افغانستان از این پول چقدر میتونه که استفاده خوب کنه و چقدر تاثیر مثبت میتونه روی اقتصاد کشور داشته باشه؟ خب ما همیشه مشکلاتی را که داشتیم که ما هیچ وقت صادرات درست نداشتیم. وقتی که صادرات نباشه کاریابی هم پایین میشه، وقتی که صنعت باشه کاریابی ایجاد میشه، بالاخره ما میتونیم که صادرات داشته باشیم. و اگر پولی را که چطور دولت افغانستان یا مردم افغانستان چطور استفاده مثمر کنه، میتونه که ایره در بخش صنعت و یا در زراعت میکانیزه از استفاده کنه، میتونه که همی پول در بخش های دیگه بخش های دولت باید استفاده نشه. پولی که از طریق تجارت برای افغانستان وارد میشه از طریق خط آهن و یا از طریق پول ترانزیت باید او را وقف کنه پس برای صنعت افغانستان که سبسایدی بتن کمک کنن امرای صنایع کوچک و بزرگ افغانستان، همراه متشبسین خصوصی افغانستان، یا میتونه که برای از این پولا یک برنامه درسته که فقط هدفش بلند بردن کاریابی و یا خود تجارت باشه در منطقه، میتونه از پیش از او استفاده کنه که نتیجه خوبی رو میتونه داشته باشه. با عملی شدن این پروژه های بزرگ اقتصادی سالانه افغانستان به نظر شما چقدر سود میبره دقیقا؟ خب هیچ کس نمیتونه که فعلا تثبیت کنه که یک پروژه دو پروژه چقدر ترانزیت صورت میگیره و چقدر داد و ستود صورت میگیره. پیش از وقت است که سوال جواب داده شده تا اگر درست مدیریت شده سالانه میتونه به صدها میلیون دلار بر افغانستان واید داشته باشه. اگر مدیریت درست نشه این پروژه ها وضعیت به کجا کشونیده خواهد شد؟ خب وضعیت در جایی که ما هستیم از اون بدتر شد و به خاطر که بیکاری بسیار زیاد بیشتر شده، یکی از جوانان افغانستان و یا مردمی که بسیار رنج میبره یک عامل بزرگش بیکاری است که در این عرصه نباید از این بیشتر دولت هم غفلت کنه و خود سکتور خصوصی هم باید بسیار سهم فعال را بگیره که بتانه ما از این به بعد بیشتر سر کاریابی کار شود، سر صنعت افغانستان کار شود که ما بتانیم صادرات بیشتر بسازیم و بتانیم که وقتی که حجم صادرات بیشتر شد اقتصاد افغانستان رشد میکنه، کار پیدا میشه، مردم دلگرم میشه، در کشور خود میتانه براحت و خوشی زندگی کنم. خیلی خوب، در حال حاضر آقای سیاس، کالاهایی که از چین از طریق خط آهن به افغانستان میآید، ما چقدر میتونیم که کالاهای خود بی بازش در کشورهای چین به خصوص میانه ما روان کنیم؟ آیا ما اون کالاهای تجارتی را داریم یا خیر؟ و با آمدن کالاهایی که از چین به افغانستان میآید چقدر صنعت نوپای ما میتونه که سر ببینه؟ برای افغانستان گام بسیار نیک و خوب است که ما تانستیم وصل شویم از طریق خط آهن با چین وصل شویم. بخاطر قبلا ما از طریق بندر کراچی وصل بودیم که اکثر اوقات اونجا در بنادر کراچی برای تاجرای افغان مشکلات ایجاد می شد و اون مشکلات بعضی اوقات سبب می شد که صدها میلیون دلار تاجرای افغان در اونجا ضربه ببینه. شش ماه اموال افغانستان در اونجا متوقف می ساختن که او مثلا گوشت مرغ می بود یا تخم مرغ می بود یا ترکاری باب و میوه و یا امثال لبنیات و یک پاک او
بیشتر از 4 روز که در درجه حرارت بلند نگهداری شود و کاملا از بین میره. به می خاطر حالی که ما مستقیما وصل شویم با چین از طریق خط آهن، برای افغانستان یک گام نیک و مثبت است که ما هم وقت زمانش که به ماها طول میکشید که ما یک کانتینر جنس از طریق چین به افغانستان بیاید، حال او زمان شاید برای یک هفته برسد، که از خود نقطه زمان در ترانسپورت بسیار مهم است که قیمت ترانسپورت پایین میاید. و این مربوط میشه که ما چطور میتونیم از این راه ها پس صادرات خود داشته باشیم، که ما چی داریم و چی را در کجا به فروش رسانده میتونیم. اگر ما بتانیم که ما فکر میکنم که میوه و یا ترکاری رو ما به چین صادر کرده نمیتونیم، بخاطر که او خودشان از لحاظ زراعت بسیار کشور قوی است، اما ما میتونیم که میوه یا ترکاری رو با مسکو یا با بعضی کشورهای اروپایی یا با بعضی کشورهای عربی صادرات داشته باشیم. اما سنگ ما میتونه که یک دستاورد خوب باشه، میتونیم که از معدنی که در آینده استخراج میشه، معدن آهن است، معدن مس است، ما میتونیم بسیار خوب از این راه استفاده کنیم که ما وصل میشیم به کشورهای دیگه دنیا و صادرات. حالا آقای سیاس، اکثر آگاهان اقتصادی به با این باور هستند که کالاهایی که از چین میاد کالاهایی است که اونقدر به درد بخور نیست، و از این طرف معدن افغانستان به کشور چین و کشورهای دیگر میره. این نظر شما چی میتونه در این ارتباط باشه؟ بخش دوم سوالتان، از چین کالاهایی که میآید خیلی گفتن کالاهایی است که اونقدر به درد بخور نیست، و از این طرف البته کالایی است که بدون کیفیت است، ولی از این طرف معدن افغانستان بیشتر به اون کشور صادر میشه. خب این خواه اگر جای خوشبختی در اینجا میشه، هدف چین چی میتونه باشه؟ در اینجا جای خوشبختی میشه که ما وصل شویم، معدن استخراج کنیم و صادرات زوره داشته باشیم. یک دستاورد بسیار کلان است، خود چین بزرگترین خریدار معدن در دنیا است، مواد خام را که یا خریداری میکنه. چین بزرگترین کشور در دنیا است که از تمام کشورها اقتصاد اول جهان داره، بله، خریداری میکنه. اگر باز ما خریداری معدن ما شروع شود و استخراج شود، به خود اقتصاد کشور ما بالاخره مجبور وقتی که استخراج معدن داشته باشیم، خب باید صادرات داشته باشیم، غیر از او معدن زیر کو یا سر کو بر ما اونقدر منفعت نمی داشته باشه. و اگر بدونم که فعلا بازار چین بازار تمام جهان را گرفته، اگر شما امریکا برین اجناس رسایی کنین، بیشترین اجناسی که هست فعلا دونالد ترامپ هم راجع به این موضوع زیاد گپ میزنه که تمام اموالی که در اتاقایشان است چینایی است. و ای که کدام اموالی را ما از چین خریداری میکنیم، این مربوط میشه به اقتصاد یک کشور و مربوط میشه به تاجرای از او کشور که جنسی با کیفیتی را و جنسی با کیفیت عالی هم داره، با کیفیت وسط هم داره، با کیفیت پایین هم داره. این مربوط به خود تاجرای افغان میشه که کدام جنس از وا خریداری میکنه و با کشور وارد میکنه. این دیگه هر سمانه نمیتونیم که چین را ملامت بسازیم و یا کدام نقش را برای چین تعیین کنیم. هر چیزی را که ما خواسته باشیم میتونیم از اونجا خریداری کنیم و با کشور بیاریم. و تمام اجناسی که شما اگر در دفتر در یک فامیل داخل شوین، شاید 80-90% اموال چینایی موجود باشه. خیلی خوب آقای سیاس، در پایان برنامه هستیم و میخوایم که حرفای اخیر شما رو هم داشته باشیم. خب ما هم در یک پروسه، دولت افغانستان در یک پروسه فعلا قرار داره که آمادگی میگیره برای برنامه بروکسل، یا میتونه که یک دستاورد خوب باشه که دولت افغانستان بتونه خوبتر خود پریزنت کنه، بتونه دستاوردهایی که در بخش خود چی دارن دولت افغانستان که در بخش فسادی داری چی دستاوردهایی داره، در بخش حکومت داری خوب چی دستاوردهایی داره، و برنامه 5 سالی آینده دولت افغانستان چی میشه باشه، کدام پروژه های زیربنایی را میتونه تطبیق کنه، راجع به بخش معرف افغانستان میتونه بعضی پروگرام هایی را برای بروکسل داشته باشه، در این بخش دولت افغانستان باید بیشتر توجه کنه که بتونه یک دستاورد خوبی از جامعه جهانی در پروگرام بروکسل داشته باشه که افغانستان بتونه یک سره خودکفا و با پای خود استاد شد. خیلی عالی و خیلی سپاس آقای نجم الدین سیاس، آقای اقتصادی عزیزی که در زیربنا تشریف آوردین، و بیننده های عزیز حال توجه کنید به نرخ شماره از ارزهای خارجی در مقابل پول افغانی در بازار امروز کابل.
یک دلار آمریکایی 66 افغانی با 64 پول، یک یورو 74 افغانی با 16 پول، یک پوند انگلیسی 86 افغانی با 33 پول، یک درهم امارات 8 افغانی با 6 پول، 1000 تومان ایرانی 8 افغانی با 6 پول، 1000 کلدار پاکستانی 629 افغانی با 7 پول و 1000 کلدار هندی 1020 افغانی با 6 پول. و این هم نرخ طلا. یک گرم طلای کویتی 2450 افغانی، یک گرم طلای سنگاپوری 2455 افغانی، یک گرم طلای بحرینی 2500 افغانی، یک گرم طلای عربی 2560 افغانی، یک گرم طلای ایرانی 1900 افغانی و یک گرم طلای روسی 1900. و این هم نرخ مواد اولیه. یک کیلو شکر 58 افغانی، یک بوریارد خارجی 1438 افغانی، یک بوری برنج خارجی 1910 افغانی، یک لیتر تیل پترول 42 افغانی و یک کیلو گاز 64 افغانی. سپاس از همراهیتان تا این دم. تا برنامه بعد، خدا نگهدار.